رفیقان عزیز من، درود گرم و صمیمانه خودم را، همکارانم را و تمام کارمندان گروه های رسانه های آسیا پلوس را به شما انتقال میدیم. مطمئنم که طبیب ولیده دارید. امروز جمعه است و چون انا روزهای جمعه ما مهمان داریم. از ساعت 12 تا 2 نفرانی را دعوت میکنیم که شما میپسندید، شما دوست میدارید، شما درخواست میکنید. و امروز مهمان عزیز ما شاید اکثریت علاقه از صحیفه های فیسبوک، از صحیفه های اینستاگرام، از پوسترهای ما، از نوشته های تبلیغاتی ما علاقه پای بردند که کی است. ولی برای اونهایی که در رادیو این زمان ما را گوش میکنند با عرض همشان میرسونم که مهمانی امروزای ما یک سراینده هست که زنده میتواند چندین ساعت بسراید، خسته نمیشود. یعنی صدایش طبیعی است، صدایش ارثی است، هنرش ارثی است. از زنده خواندن نمیترسد، فونوگرام را اونقدر نمیپسندد و در هر جایی که هست زنده صدا میکشد و توی و سر خرسندی ها را آباد میکند. این هم باشد سروش خولف است از نامدار خولف ها. من سلام میگم به سروش جان. سروش خوش آمدید. و علیکم سلام. تشکر زیاد اکای ارزو. طبیب ولیده دارید؟ البته چرا نه. در این هوای گرم به طاقت نشدید؟ امروز فکر میکنم کمی سالخین تر شد. بله، امروز نسبت به روزهای دیگر خیلی سالخین تر شد. و نخست همین سروش، چرا شما کم کم مصاحبه انجام میدهید؟ با روزنامه‌نگاران اونقدر مصاحبه دادن رو نمیپسندید. من میبینم دیگر سراینده ها خیلی مصاحبه های زیاد دارن، مثلا در یک ماه یا در 2 ماه یک بار حتما مصاحبه انجام میدن، اما مصاحبه های شما در فضای اینترنتی خیلی کم است. بله اکای ارزو، درست گفتید. راستی گپ سبب اون است که بسیاری روزنامه‌نگارها سوال‌های کمتر هر خیلی پرووکاسیونی از همون خاطر کمی من کناره جویی میکنید. ولی به هر صورت من فکر میکنم که زندگی شما چیزی ندارد که بهراسید. یعنی شما پدری نمونوی، بله، شما همسری نمونوی برای زنی خود، شما فرزندی نمونوی برای پدر و مادرتان و هیچ جای ترس نیست. مثلا شخصانی میترسند که کم کم در گذشته نغمه های زیادی کردند. بیاوید هم سوال رو بیاوید. به هر حال جستجو میکنند، باز کنجکاوی میکنند روزنامه‌نگاران. ما درباره زنده سرایی شما حرف زدیم و گفتیم که شما ساعت ها میتوانید زنده بدون فونوگرام بزم ها را آباد بکنید و این محابات نیست. من این رو چون که با چشم خودم دیدم چگونه شما زنده می‌سرایید و برای اثبات گفته های من یگان کارک میکنیم. حالا البته با چشم. پس بیایید، نباشد شنونده های ما منتظرند. با چشم. یک شهر پر از دل برو من یار ندارم، یک شهر پر از دل برو من یار ندارم، چون بادی غریبه کی به کس کار ندارم، چون بادی غریبه کی به کس کار ندارم. عجیب عجیب. این سرود مال کیست؟ این راستیگه این سرود رو سالهای پیش پدرم میسرایید. این شعر است از قلم شادروان حبیب الله ناظری میباشد. شادروان، بله. حبیب الله ناظری که هم ترانه های پدر شما رو اسمت الله خولف رو مینویست، هم ترانه های کرامت الله قربان زنده یاد رو مینویست، همون حبیب الله ناظری. و امروز خیلی خوشبخت هستیم که یک نشانه از این بزرگان باقی مانده است که این هم باشه ترانه ها. و یک چیز، در یک خانه 2 ستاره. من در نظر دارم شما رو همراهی خواهرتان نگاره. چگونه است؟ دشوار نیست؟ مثلا 2 ستاره به هم برمیخورند، کدامش بیشتر جلو میدهد، کدامش جلویش کمتر است؟ این گونه حرفا نیست؟ هرچند من از خردسالی هم میخواستم که همه وقت نگاره جان خواهرک عزیزم همه وقت جلو داده ایستد. ببخش سروش جان، ببخشید یک زنگ تلفنی. الو، سلام. السلام علیکم اکا جان. و علیکم بر سلام خواهرم. خود را معرفی بکنید. من دیجان جمعخان از شهر دوشنبه هستم. بسیار خوب، ما شما را گوش میکنیم. مرحمت سوالی داشته باشید به سروش جان. من بسیار مخلصی اکای سروش هستم. پگاه روز دادرم سپر جمعخان هست
من از اکای سروش خواهش دارم که سرود جان شیرین را برای دادرم سپر جمعه خان به طور زنده می‌سرایی. تشکر بر شما، تشکر، سپاسی زیاد برای زنگ تلفنی. برای سپر جمعه خان، برای سپر جمعه خان، بله، جان شیرین. بچه‌ش اول می‌خواستم از دم خود دادرک عزیز رو با روزی زاد روزش تبریک کنم. فکر میکنم یکمین من میشم. تبریک میکنم. بله، با واسطه رادیوی آزیا پلوس. بله، دادرک عزیز اما وقت سربلند و خوشبخت باشید و چه خیلی که خواهش کردن سرود جان شیرین رو. مرحمت. جان شیرین میرم غریبی، کاش آمدنم را انتظار باشی. جان شیرین میرم غریبی، کاش آمدنم را انتظار باشی. گوش کن فریاد دل را یا فراموش کن دیدار یارا. گوش کن فریاد دل را یا فراموش کن دیدار یارا. عجب عجب عجب. من میخوام که همه کسا قرصک بزنیم برای سروش جان. سپاس سروش. ادامه میدیم. یعنی شما میخواستید که بیشتر نگاره مجلا باشد، پیش صف باشد، پیشتاز باشد. بله. عجب عجب. بسیاری ها میخواند که خودشون به پیش بروند، خودشون جلوه بزنند. ولی شما برعکس، به خاطر خواهر. روزهایش میشود که مثلا ما داخل استودیو باشیم، مثال کار کرد یگون سرود رو پیشبری کرده استودیم. میخوام که امین چی وقتی که نه نوازنده باشد داخل استودیو، چی خواندن نگاره باشد، میخوام که همش در درجه اعلا باشد. فکر میکنم در سرود خودم نه اونقدر کوشش نمیکنید. عجب عجب. شما همگی 2 نفر هستید در اویله؟ نه، ما یک دودر دیگر داریم. با اسمش چی است؟ درباره این دودرتون هیچ معلومات ندارم، من کنجکاو شدم. بله یک دودر داریم، سیاوش، با نام سیاوش. چند ساله است سیاوش؟ تولدش 1995. 1995. سیاوش نیز ترانه میسراید؟ نه، راستی گپ با چی کار مشغول است؟ وای با دیگر سو است. این حال در خارج کشور تحصیل کرد، ختم کرد، اونجا رو اومد ماجستراتورا در دانشگاه ملی داخل شد، اونجا رو نیز ختم کرد. این حال در وزارت مالیه کار کرده است. یعنی اقتصادچی؟ بله. خیلی خوب. هوس ندارد به صحنه، به ترانه خوانی؟ هنر چی دارد؟ یگون اسباب رو دارد، چون که وقتی که لباس میپوشد یا که با یگون کار مشغول میشد، اهمیت میتم کمی سرود میسراید. زمزمه میکند. البته چون که پدر هنرمند بسیار حرفه‌ای و بارز و برجسته، البته توسط ارثیت این هنر میگذرد. اینجا باز مخلصان الکای به شما سلام میگویند، توسط وایبر سلام خود رو به شما میفرستند. عزیز جان سلام فرستاده است، روز بخیر میگوید. سلام عزیز. ما رو امروز هم میبینند هم میشنوند توسط یوتیوب آزیا پلوس تیوی. در یوتیوب ما شبکه داریم. الو سلام علیکم. الو سلام علیکم. و علیکم بر سلام. گل جهان شما چطور هستید؟ من خوب هستم. چی حال دارید؟ حالم خوب است. از کار اومدم استراحت کرده شدم. بسیار خوب. گل جهان یکی از دوستان رادیو آزیا پلوس است، یکی از زنهایی است که راه میروبد ولی بسیار باسواد است. من گل جهان رو هر دم به مهمانان معرفی میکنم. مرحمت گل جهان، درخواستی داشتید به سروش؟ نگفتید که در نیروی زن اشتراک کردم. نفهمیدم. نگفته که در نیروی زن اشتراک کردگی است. بله در برنامه ما اشتراک کردگی است. در اینجا مهمان شده بود گل جهان یک روز. همچنین در برنامه نیروی زن در یوتیوب شرکت کرده است. این برنامه نیروی زن رو منیژه احمدی و دیرکتوری رادیو آزیا پلوس تهیه میکند و میتوانید تماشا کنید. خلاصه در گل جهان سوال شما با سروش جان. بله من یک سوال دارم، بعد از شما یک درخواست دارم. میخواستم و بپرسم که فردا یک در گذشته بهرام غفوری است. سروش جان از شما پرسان شدنیم که چه خاطره ها دارید با بهرام غفوری؟
چی خاطره آخری نتونم گل میکنم آخرون دیدار بعد یک 4 میسر از زمان از ترانه های بهرام بله میسرویده سروش جان و شما برای کار میخوام اکای آرزو یک سرود از بهرام غفوری برمانه. بله کوشش میکنم. تشکر گل جهان و یاد بهرام جان بخیر باشد. سپاس گل جهان که امروز اسمی بهرام جان رو به زبان آوردید و ما هم همیشه از خداوند طلب میکنیم که تربتش روشن باشد و جایش بهشت. و شما چی خاطره دارید از بهرام؟ بله روحشان شاد باشد. شد روانه که بهرام جان رو حالا یک لحظه صبر میکنیم دوستان عزیز. رکلام صدا میدید و بعد از رکلام ما همراه سروش اندیشه هایمون رو گرد آورده پیرامون بهرام جان حرف میزنیم. بهرام رو یادآوری میکنیم. رفیقان عزیز، سرپرستی برنامه دوربین این شرکت وطنی گلوس است. میگه مغازه فروشی لباس پایافزاری کودکانه ترکی، مردانه، زنانه، لباس برای نورسان، خلاصه برای همه. در روبروی صدبرگ امارات نو قبط دومی همین بینون از گذارگاه زیرزمینی حتما بیدار روید و لباس های زیبا و شینم را با رنگ های گوناگون انتخاب کنید، ببر کنید و به گو هوا که سالقین شو جلوه زده در کوچه های شهر دورنبه قدم بزنید. خلاص عزیزان دل سپاس میگویم بر شما. این زمان ما رو هم میبینن هم میشنوند. ما توسط یوتیوب این زمان مستقیما نشر میشویم و به تماشابینانی که این زمان ما رو تماشا میکنند من سلامی گرم و بشایبه خودم سروش جان و اهل همکاران رادیوی آسیا پلاس رو میرسونم. در سرتاسر دنیا این زمان ما رو توسط یوتیوب تماشا میکنند. کسانی که میخواهند به شبکه یوتیوب ما سر بزنند مرحمت در جستجوخانه یوتیوب آسیا پلاس تیوی رو برچینید و شبکه ما رو پیدا میکنید. هم پیوست شوید، هم لایک بمونید و هم سوالهای خود رو توسط یوتیوب نیز میتوانید پیشکش کنید. درود به بیننده ها و مخصوصا به مهاجران مهنتی که در قلمرو فدراسیون روسیه توسط یوتیوب ما رو تماشا میکنند. خلاصه با شنوندگان سلامی گرم و بشایبه خود را میرسونیم. اینجا از وایبر خیلی زیاد نوشتند، یعنی در تمام دنیا این زمان ما رو هم میبینند هم میشنوند. سروش جان همین طور یعنی نفسم گرفته. از من تایروش خدا شما تیز گپ زده. آفرین آفرین. خیر سروش، گفتیم که تربت بهرام جان روشن باشد. من میخواستم درباره عموما بهرام حرف بزنید. چه خاطره های باقی ماندند؟ بله شادروان بهرام غفوری بسیار یک انسانی خاکسار، انسانی خوب، همچون اکا من خیلی دوستش میدارم. چون که در محفل ها و میخوردیم در کنسرت ها فقط از زبانشون سخن های نیک هم نصیحت هم میکردند. به نظر من در همین دنیا و مخصوصا در تاجیکستان نیست نفری که بهرام رو بگوید که انسانی خوب نبود. این گناه انسان نیست. کسی که هست اهل فرهنگ، اهل دل، اهل زیو، یک آدم عادی همه میگویند که انسانی خوب بود. بله بله درست. و گل جهان خواهش کرد که شما یک پاره از ترانه های بهرام جان رو زمزمه بکنید. بچه‌شم یک جا کدوم ترانه‌اش رو انتخاب میکنید؟ بیاد چی رو میخونیم؟ آلوفته کدی آلوفته کدی خطه گلندم چادر بسرت نمازشم. عجیب. آلوفته خدی خطه گلندم لا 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 چادر بسرت نمازشم. عجیب. یک زنگ تلفنی است. الو سلام. تکرارا زنگ بزنید. تلفن ما 44 6 107 107. منتظر زنگ‌های تلفنی شما هستیم. وایبر ما در خدمت شما. از وایبر همیشه فعال ما 8840 107. کسانی که بیرون از قلمرو کشور قرار دارند پلوس 992 رو بگیرید، بعد 8840 107 سوال خود رو ارسال دارید به ما. من پیام‌های وایبر رو می‌کشایم سروش جان با اجازه شما. اینجا عبدالله زنگ میزنه توسط وایبر ولی من متاسفانه قبول کردن نمیتوانم. شما بهترش بنویسید عبدالله جان. اینجا مدینه می نویسد سلام علیکم آرزو و سروش. میدونم که نگورا چند سرود با زبان ازبکی دارد. سروش اما شما نیز یگان بار سرود ازبکی سروده اید؟ رحمت به شما. روزی خوش خواهانم. تشکر زیاد.
البته چون بسیاری وقت در محفل ها می شود که خواهش میکنن سرود ازبکی با زبان ازبکی حتما یک سرود من میخونم از باز یک زنگ تلفنی این تلفن به است زنگ میزند من نمیدونم دیگر چیکار کنم سوال های من مون در یک جا. الو سلام علیکم. و علیکم بر سلام برادر خود را معرفی بکنید. علی خوش آمدید. مرحمت سوالی داشتید به سروش جان؟ آقا جان ما یک خواهش داشتیم هم سربازه نمیشه شتگی خدمت دهیم یک خواهش داشتیم آقا جان. بهترین سرباز ها من کف میکوبم برای شما این قرصک ها به خاطر شما است. سروش نیز کف کوبی دارد. خسته نباشید. سروش جان بگو بازار خسته نباشه یک بار سرود عاشقانه باشه برای بچهای عاشق سربازا هستن که هم خیلی بسیار خوب مجبوریم که از سروش این دعوت رو به عمل بیاریم و حتما اجرا میکنیم. تشکر بر شما برادر. اکنون من از سروش خواهش میکنم که برای سربازان تاجیک برای این رادمردانی که وطن رو حمایت میکنند برای وطن کمر همت بسته خدمت میکنند شبانه روزی برایشان یک پره از سرودهای عاشقانه تقدیم کنیم زیرا آنها عاشقند دخترها در ده آنها رو انتظار هستند. تشکر زیاد. البته درست خیلی کردید اکا ارزو همین جوان مردو هست که خدمت مادر وطن میکند و ما و شما تینج بله زندگی میکنیم. البته با چشم خواهشی آنها را حتما اجرا میکنیم. یک سرود عاشقی گفتم بله یک سرود عاشقی شوخ میشود عجیب میشود. بیا تو مایی خانه بس کن دیگر بهانه بیا تو مایی خانه بس کن دیگر بهانه وقتی که ناز میکنی والله میشم دیوانه وقتی که ناز میکنی والله میشم دیوانه. یک جا ای واری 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 در وقت گل شالی ای واری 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 در وقت گل شالی شالی شمال داره دخترک خیال داره شالی شمال داره دخترک خیال داره. باز یک اوجی دیگر سیغ نکردم نمیدونم برای چی سروش جون. اتیارکی خماری تو چی قنازه داری اتیارکی خماری تو چی قنازه داری. سپاس. این سربازان عاشق باز عاشق تر شدند و ما میخواهیم که شما خدمت وطن را به انجام برسانید با سر بالا با سرافرازی و برگردید به وصال دوست داشته هایتان برسید زیرا دخترها شما را انتظارند. هر یک از شماها معشوقه دارید در ده دخترهای هستند که شما رو انتظارند بیایید به وصال همدیگر برسید و بگذار که عاشقان در همه جای دنیا به وصال همدیگر برسند. خب اینجا باز شنونده ما درخواست کرد که ترانه‌های ازبکی دارید یا ندارید. شما گفتید که در توی مرکه‌ها ترانه‌های ازبکی رو پیشکش میکنید. یعنی چی در حالا میتونید یک ترانه ازبکی رو پیشکش کنید برای شنونده‌های ازبک زبان ما؟ البته از سراننده مشهوری ازبکستان ازودبک ازودبک بله ام سرود رو من بسیاری وقت اگر در محفل ها خواهش کنم میخونم. من یک پارش رو میشنویم با زبان ازبکی. شنچکتم بر کلمسن خفه بولمن خفه بولمن بر جلمه بر کلمسن خفه بولمن خفه بولمن شنچکتم بر کلمسن خفه بولمن خفه بولمن بر جلمه بر کلمسن خفه بولمن خفه بولمن آسمانم ده یلدوزمسن کزن نورم کندوزمسن آسمانم ده یلدوزمسن ای کزن نورم کندوزمسن. عجایب عجایب. اینقدر صدای شما جالب است. یعنی ترانه های فولکلوری خطلانی هم میسرایید ازبکی هم میسرایید کلاسیکی هم میسرایید استرادی هم میسرایید. خوب دوستانی عزیز سوال های من در یک گوشه ماند و این سوال های من حیرانند که چرا ما رو آماده کردند و پیشکش نکردند و از حسابی که زنگ های تلفنی زیادند و خبرهای
вайбери зиёданд. ман наметавонам ин саволҳоро пешкаш бисозам ва сипос мегӯям ба ҳамаи шунавандаҳо бинандаҳо. баъди чанде суҳбатро идома медиҳем. аз рӯи мавҷи радиои Азия плюс ҳеҷ гоҳ дур наравед азизони дил. زنگ تلفنی از الو. سلام علیکم. الو. سلام علیکم. الو. الو حرف بزنید. شما در نشر مستقیم قرار دارید. خب یک بار دیگر زنگ بزنید. منتظر زنگ تلفنی شما هستیم و خودت رسون میکنیم که سرپرست برنامه دوربین این شرکت وطنی گلوس است. میگه مغازه فروشی لباس و پایافزال بچگانه و مردانه و زنانه ترکی در روبروی سدبرگ امارت نو قبط دومی همین بینون از گذرگاه زیرزمینی سابق مغازه عالم کتاب ها. سروش من میخوام سوال های خود را پیشکش کنم به شما. شما گفتید که بیشتر با نگارا امکان میدادید و میخواستید که نگارا پیشتاز باشد در خط اول باشد. چرا؟ به خاطر که نگارا در خردسالیش یک جراحی قلب را پشت سر کرد به همین خاطر یا اینکه هدف دیگر بود؟ فکر میکنم این هم سبب شده میتواند و بله. چی سرودی که چی پیشروی که مثال در نگارا میشود فکر میکنم این خودی من هم هست. هم خیلی یک من نگارا من یک نفر حس میکنم هر خودمون رو. عجیب. و جراحی قلب رو پشت سر کرد. حالا خوب است. بله شکر خدا خوب است. صاحب فرزند است دخترچه. بیند یک دختره که زیبا یک فرزند دارد عزیزم. بله نامش امیره جان. بله. در یک نماهنگ در یک ویدیو کلیپ نگارا امیره رو ثبت کرده بود. بله همون سرود تازه با دخترچه خودش بخشیده شده. عجیب سرود است. سرودی خیلی دلنشین است. یعنی با نام شادی دنیا. یعنی شادی دنیا همین فرزند است. بله درست. و من میدونم که شما نسبت فرزندان خود هم خیلی محبت زیاد دارید. من یادم هست که زمان پاندمی کرونا ویروس جهان رو فرا گرفته بود و از اون جمله کشور ما رو من شما رو دیده بودم. شما به نهایت برای فرزندانتون غصه میخوردید که مبادا کسل شوند. و درباره فرزندانتون حرف بزنید. مرحمت. بله من صاحب دو فرزند هستم. یک دخترچه یک پسرچه. اسمهایشان دخترچه‌ام هدیه جان. بله پسرچه‌ام صهیب. عجب نام های زیبا. الو سلام علیکم. سلام. و علیکم بر سلام. محسن بگویید چی میخواستید؟ من میخواستم امین از مغازه گلاس یک چیز پوشیدنی. چی میخواستید؟ بگویید من سوال شما رو پیشکش میکنم به آنها. سوال من این است که اگر از یگان رو دیگر نرخ ارزانتر یگان لباس شویم راست است که بر میگردانند؟ البته اگر شما همون لباسی رو که خریدید عیناً همون لباس رو مثلا شما میروید یک شیمی جینس میخرید از اونجا عیناً همون جینس رو اگر در دیگر مغازه ها در دیگر بازارها شما با نرخ ارزانتر پیدا کنید حتما اون شیم رو گرفته اون چیزی خریدتون رو گرفته برید اونها پول شما رو برمیگردونند و اون شیم رو به شما تحفه میکنند. فهمم. سلامت باشید. خوب اکنون سروش هدیه اینقدر نامی زیبا که انتخاب کردین نام رو برای دختر مادرم. بله عجب نامی زیبا. صهیب بله. چند سالند کودک ها؟ دخترچه‌ام 7 ساله می باشد. صنف 1 رو ختم نمود. الکی. پسرم 1 ساله می باشد. ولی شما خودتون مثل پسری 18-20 ساله. مثل شما. هیچ مو پیری رو بگردن نمیگیره. چون که سن سال شما رو فهمیدم هیچ مانند نیست. خیر اکنون کاری ما کسب ما همین رو طلب میکند که ما باید دویم مواظب خود باشیم با ورزش مشغول شویم
و این یک چیز دیگر. ولی درباره من ازدواجتون نگفتید که با عشق و عاشقی سوخته و پخته و ایلادور شدید یک. اکای ارزو من شما رو گفتم شما میاوید سوال رو. چون درباره فرزندها حرف زدیم، درباره اهل خانواده حرف زدیم، درباره همسرتون شما حرف نزدید که چگونه انتخاب شد، از جانب خودتون انتخاب شد؟ بله انتخابی من بود. انتخابی شما. بله درست. یعنی سوخته و پخته با عاشقی های زار. خیر، مهم این که شما خوشبخت باشید. بله درست. خوشبختید. بله بله. لایق هم یک شعر داره، تو خوشبختی تو حالا در کجایی. ولی من میخوام که شما همیشه در کنار یکدیگر باشید. یک زنگ تلفنی از قبول میکنیم. الو. سلام علیکم. و علیکم بر سلام. اکای ارزو سلامت خوبه اکا جان. تشکر، ممنونم از شما. اکا جان ما همین سربازای گواردیای ملی اکا جان همینجا یک تمام روز داره اکا ما میخواستیم که همین اکای سروش یکم برای سرباز خیلی زنده آواز زنده کت یکم موسیقی مگر گفتتونه خیلی میندور میشنیم. اما مقصد همینجا شتگیم رادیو شما را گوش کردیم. تشکر بر شما سربازان وطن، پسرهای وفادار، سربازان سرسپرده این خاک، این مرز، این بوم، سپاس میگویم بر شما. تشکر و واقعا هم احسان میگویم بر شما همراه سروش. شما ارزنده اید، شما سزاوار همه تحسین و آفرین هایید. شما با کتفان پرقوتتان بار وزنین وطنداری را میکشانید و بار وزنین وطنداری را هر بی ناموس کشانیده نمیتواند. هر نفری بی اخلاق و بی تربیه کشانیده نمیتواند. بار وطن سنگین است و برای شانه های همه نیست. شانه های مردان بناموس این باری وزنین را میبردارند و شما مردان بناموس این وطن هستید. سپاس میگویم بر شما. شاید یگون چیز بخونیم برای بچه ها. البته چون که برادر عزیز گفتن که زود روز دارن. بله، یکی از سربازان میخواستم اعضای خود، اعضای اکای ارزو، بله بله، این برادر عزیز رو با روزی زود روزش تبریک نموده تمام خوشی زندگی رو آرزو میکنم. بگذار که خدمت مادر وطن رو سربلندانه اجرا کند و چخیل که خواهش نمودن یک چهار مصرع سرودی الو نشکنگل رو بر آنها میسرایم و خواهش میکنم که همراه اکا ارزو با من هم آواز شود تا که با روزی زود روزشون تبریک کنیم. بله، زود روزتون مبارک شود. الو نشکنگل قدیرانوی من صدقه شوم چشمی شالوی به ما نروی بگلیستان، به ما نروی بگلیستان. الو نشکنگل قدیرانوی من صدقه شوم چشمی شالوی به ما نروی بگلیستان، به ما نروی بگلیستان. افسوس که دف و دویره نداریم، نباشد برای سربازان توی برپا میکردیم. با رادیو آسیا پلوس بمانید. Hit na Asia Plus. دوستانی عزیز، ساعت دوم برنامه دوربین رو پیشکش شما میکنیم و بار دیگر با شما درود میگوییم. هم با شنونده ها هم با بیننده ها زیرا توسط یوتیوب ما رو تماشا میکنند. آسیا پلوس تیوی شبکه داره در یوتیوب، سر بزنید ما مستقیما نشر میشیم. و من سلام میگم به تماشابینانی که توسط یوتیوب ما رو در تمام دنیا این زمان میبینند. درود بر شما. سروش، من میخوام که درباره پدر حرف بزنیم چون درباره پدر نگفتیم. پدر شما با اون که مثلا سن و سالش نیز اگر از 50 هم گذشته باشد اما خیلی جوان است، خیلی هنری زیبا دارد، صدای زیبا دارد و از چی باشد که دیگر روی صحنه نمی آید، دیگر ترانه نمی خواند؟ چرا؟ بله درست قید کردید اکا ارزو جان. انا راستی گپ پدر میگن در زندگی استاد. بله راستی گپ من و نگارا جان خیلی کمک میرساند و تا حال رسانیده ایستاده است. چون که در انتخاب شعر، در انتخاب سرود، آهنگ خیلی کمک زیاد میرساند. یعنی مصلحتگری اساسی پدر است. البته بله. فکر میکنم همین سبب باشد که من و نگارا جان در صحنه هستیم. با کمک ما با ما کمک رسانید از پشتی گروه ما است
یعنی خودش رو فراموش کرد. پدرها همینند، خودشون رو فراموش میکنند به خاطر فرزند دیگر زندگی میکنند. بله بله. بعد راستی گپ پدر در وزارت فرهنگ کار میکنه. بله. از صبح تا بگو اونجا است. سروش یک زنگ تلفنی است قبول میکنم. الو. الو. بله گوش میکنم شما رو. سلام علیکم. و علیکم بر سلام. معرفی بکنید خود رو. بله من نرگس بانو هستم از شهر باختر. نرگس خوش آمدید به برنامه ما. یگان سوالی داشتید به سروش جان. سلامت باشید. من بسیار مخلص هستم که با شما در تماس شدم. تشکر زیاد. بله من بسیار سرودای این برادر را گوش میکنم در همه شبکه‌ها درخواست میکنم بسیار میمونم گوش میکنیم. من با این برادر یک سوال و یک درخواست دارم. مرحمت گوش میکنیم. خب سوال اول این است که برادر عزیز خوشبختی را در چی میبینید؟ بعدن یک درخواست دارم. من بسیار سرودای استاد پدر شما را گوش میکنم. از شما خواهش میکنم یک سرودش را بسیار من گوش میکنم. بی سنم جان همین را 4 میتره تمام میکردیم. عجیب. تشکر به شما. سپاس زیاد و مرحمت. اکنون تشکر زیاد خواهر عزیز مینادار هستم. البته سوالی که اول دادم خوشبختی رو در چی میبینید؟ البته خوشبختی رو در نزدم صحت سلامت بودن پدر و مادر رو میبینم. البته عزیزان رو میبینم و هر وقتی که در نزدشون باشم یک خرسندیشون رو بینم، یک خندهشون رو بینم، این برای من خوشبختی فکر میکنید از زیاد نمیشود. بله. و یک چیز شما کسی نفر هستید در اویله، شما سیاوش و نیگورا. یگون مثلا برخورد نظرها کنفلیکت بحث نمیشود میانی شما؟ نه راستی گپ چون که من کلانتر هستم تا حال چیزی که من یگان پیشنهاد کنم یعنی شما فرزند کلانی خونه؟ بله. فرزند کلانی خونه هستید و گو وقت مشت رو میزنید و میگوید که گپی من همین خیلی فکر میکنم تا حال مشت نزدم با این روز ناومد است مشت نزده گپی من رو یعنی احترام میکنن. بله. عجب. اکنون درخواست دومی این خواهری که این زمان زنگ زد. بله سرودی بی سنم جان رو. بله. این سرود یعنی که وقتی که یک مصرعش رو میخونم بعدا کلمه بی سنم جان میبیاد و خوش میکنم که همروی من همون شوید زیباتر بشود. ولی من نوجور میخونم نمیدونم میتونم یا نمیتونم با این صدای دغلی خود سرود رو باز ویران نکنم. قدت با سروی تر میمانه جانم بی سنم جانه انار یک دانه لبانت با شکر میمانه جانم بی سنم جانه انار یک دانه بیده یک بوس از کنجی لبانت بی سنم جانه انار یک دانه کی داغو در جگر میمانه جانم بی سنم جانه انار یک دانه بی سنم جانه شما انار یک دانه بی سنم جانه انار یک دانه بی سنم جان یاره انار یک دانه. عجیب. فکر میکنم از صبح که شما با سرنده زیاد کار میکنید شعر مینویسید کم آهنگ رو زمزمه میکنید الکه شما در جور در تون میدروید. در اومدم. بله. روز فکر میکنم که کمی دغل نه. خیر از سراینده ها یاد گرفتم از سروش و از دیگر بچه هایی که کار میکنیم یاد گرفتم. بخشی شکر جان یک چیز رو میخواستم خاطر رسون کنم که زیاده قریب از 40-50% سرودهای من نیگورا جان با شعرهایشان با قلم اکای آرزو جان نوشته شده است و امیدوارم که در آینده نیز همکاری ما زیاد می شود چون که ما و نیگورا جان نیت داریم یک کنسرت نو برپا کنیم پیشکش مخلصان و تماشابینان و اونجا اکای آرزو با ما فکر میکنم در شاهدی انا مخلصان شنوندگان که همکاری ها می شود کمک می رسانند که ما سرودهای نو با شعر اکای آرزو وعده میدهم که همکاری ها رو
قوی میکنیم آمادگی میبینیم برای کنسرت و تا هستم و هست دو زندگی هست میخواهم که دویم همکار باشیم دویم با کارهای جدی مشغول بشویم و چون مرا وصف کردن من میخواهم که کمتر مثل دیگرها خجالت بکشم سرخ شوم اما هیچ وقت سرخ نمیشم نمیدونم برای چی وقتی که وصف و ستایش میکنند خوشم میآید و تبم بریده میشود کیف میکنم همین کلمه رو همیت دادم زیاد استفاده میبره بعد زیبا تلفظ میکنم وقتهای اخیر کوشش میکنم که همین کلمه رو کم استفاده برم زیرا بسیاری از دوستان میگویند که فقط میگوی که کیف میکنم و کوشش میکنم که این کلمه رو کم استفاده برم ولی این یک عادت من شده است چیکار کنم که وقتی که ترانه زیبا رو میشنوم کیف میکنم آهنگ زیبا رو میشنوم کیف میکنم و میخوام که همه شما نیز کیف بکنید خلاصه بعد چند صحبت رو ادامه میدیم یک سوال دیگر رو پیشکش میکنم پدر در خانه لااقل سرود میخواند البته بله سرود میخونن اهمیت میدیم یعنی هم خمار دلشون رو میشکنن بله بعد من یک چیز گفتنیم که اکا جان فکر میکنم این شاید چی باشد سبب در چی باشد که آوازهای پدر که در سن سالشون همین هنرمندایی که هستن آوازشون روشن‌تر بقواتر هستن بله عجیب و اون آوازها آوازهای تاریخی اند بله هیچگاه این آوازها از دل مردم بیرون نمی روند آوازهای دلنشینی هستند که تا حال مثلا ما با سرودهای اسمت الله خالف کرامت الله قربانوف به وای رسیدیم و این صدا رو هیچ وقت فراموش نمیکنیم و گذشته از این باید تاکید بکنم که پدر سروش جان یعنی پدر نگارا زبان شناس هستند از روی اختصاص یعنی فیلولوژی زبانی تاجیکی مضمون شعر را مفهوم شعر را اونقدر بلند درک میکنند و اونقدر خوب صرفه میروند که فکر میکنم بسیاری ها شاید این گونه شعر رو تحلیل کرده نتوانند بیت رو تحلیل کرده نتوانند و بسیار من توجه میکنم به صحیفه پدر سروش در فیسبوک بیت های زیادی رو اقتباس میکند و نظر خود رو مینویسد همچون یک تحلیلگر همچون یک منقد نقد زیبا دارد تحلیل هایش نیز تحلیل های علمی و اساسناک هستند و اگر این زمان ما رو میشنوند اسمت الله خالف درود گرم خود را از نام کارمندان رادیو آزیا پلوس با اون کس میرسونیم و بعد چند با صحبت را با فرزند شما یعنی سروش افتخار شما ادامه میدیم. برنامه رو ادامه میدیم. رفیقان عزیز سروش خالف مهمونی ما است و عموما درباره همین سلالای خالف ها میخوام حرف بزنید. پدر شما نیست از عائله هنرمند صنعتکار هست؟ بله بله. یعنی بابای شما؟ بله شادرامان بابایم معلم سرود بودن در همون ناحیه رودکی در یکی از مکتب‌های موسیقی درس میدادن. و از حسابی فرزندانتون در کسی هست هنر؟ مثلا فرزندان شما که دو فرزند دارید بله. هنر دارند؟ شوق دارند؟ راستیگاه دخترچم کمی یک سرودخوانی میکند راستیگاه نه اونقدر من اهمیت دادم لیکن کم سرودخوانی میکند ریتم رو رعایت میکند. بله بله رقصش رو اهمیت میدیم در درون ریتم رقص میکند. عجیب. و شما گفتید که در انتخاب سرودها پدر به شما توصیه میداد و من میبینم که بیشتر شما سرودهای فولکلوری خلقی رو انتخاب میکنید. چرا؟ این طلب بزرگ است یا اینکه خواهش دل خود شما؟ خواهش خود دل خودم است چون که زیاد سرودهای خلقی رو من خودم دوست میدارم و چون که در دل من از همین اسباب‌های خلقی تاجیکی دوتار اسباب یگون اسباب رو نواخته میتوانید؟ بله من راستیگاب فورتپیانو رو می‌نوازم چون که من از خردسالی 11 سال در مکتب موسیقی به نام ملکه صابیرا و صابیق عین حال میرات الله عطایف 11 سال اونجا ختم دادم با اختصاصی فورتپیانو. بعد از اونجا داخل شدم با کنسرواتوار ملی جمهوری تاجیکستان اونجا رو 5 سال خوندم. اونجا چی؟ اونجا هم نوازنده یا اینکه سراینده؟ بله نوازنده
чунки барои чӣ ман навозандагиро интихоб кардам? Чунки ман дар хона устодам, падарам буд, сайрояндагиро ба ман, машқи овоз, сурудро ба ман ёд медоданд. Ман дар донишгоҳ ба касби навозандагӣ дохил шудам, онҷоро хатм намудам. баъдан боз ҳуҷҷатҳои худро ба донишгоҳи миллӣ ба иқтисодчии Финкредит мегӯянд ба онҷо супоридам. яъне боз шумо иқтисодчӣ ҳастед? бале, дуюм маълумот онҷоро хатм намудам. айни ҳол барои сеҳи маълумотам барои академияи идоракунии давлатӣ супоридам. онҷоро мехонед? бале, мехонам. соли чандум? якум чиз соли якум аст, аммо шумо аз курси се ба фикран шурӯъ мекунед? бале, бале. бисёр хуб, бисёр хуб. яъне шумо оянда нақша доред ки дар сиёсат низ худро бисанҷед ё ин ки корманди мақомоти давлатӣ шавед? рости гап, худам завқ дорам ҳамин дигар соҳа корманди мақомоти давлатӣ шуданро, хонданро, ҳамин омӯхтанро. хай мехоҳед мансабдор бошед? мехоҳед суруш масалан мансабдор бошед, роҳбари ягон идора, ягон муассиса? бале, чаро не. чунки ман дар он ҷо дар ихтисоси роҳбарикунанда таҳсил карда истодам. масалан дар кадом ришта худро дидан мехоҳед? дар риштаи иқтисод, дар ҷои серпул ё ки дар ҷои фарҳангӣ? ҷои фарҳангие ки пул надорад он қадар? рости гап мехоҳам дар ҷои фарҳангӣ аввал дараҷа. масалан дар ҷое ки молияву пулу ин ҳисоб китоб аст, онҷо намехоҳед? фикр мекунам агар аз фарқ надорад кадом соҳае бошад, иқтисодчӣ нағз боши, аз удаи масалан агар ба шумо пешниҳод кунанд ки роҳбари вазорати молия шавед, вазири молия ё ин ки вазири фарҳанг, кадомашро интихоб мекунед? фақат росташро бигӯед. албатта вазири фарҳангро, чунки дар фарҳанг ин дар қалби ман аст, дар дили ман аст. барои пешравии фарҳанг, барои пешравии мусиқии фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистони азизамон. вале ман фикр мекунам ки агар вазири молия мешудед хуб буд. бигӯед ки барои чӣ? чунки фарҳангро маблағгузорӣ мекардед. суруш, агар дар пеши шумо ва Нигора интихоб бигзоранд, чунин як шароите фароҳам биёяд, чунин як шароите бишавад, бигӯянд ки яке аз шумоҳо бояд саҳнаро тарк бикунед, ё ки ҳар дуи мо месем, ё ки ҳар дуи мо тарк мекунед баробар. ки тарк алла мекунем. не агар масалан дар пеши шумо ҳамин хел пешниҳод бигзоранд, шароит фароҳам биёранд ва шароите шавад, бигӯянд ки ё Нигора тарк бикунад ё Суруш, шумо ё ҳарду мемонед ё ҳарду меравед. ҳамин тавр? бале. аҷаб, аҷаб. ман барои ин андешаи Суруш кафкубӣ мекунам. аҷоиб, аҷоиб аст. хуб дӯстони азиз, баъди чанде боз суҳбатро бо Сурушҷон идома медиҳем. бо радиои Азия Плюс бимонед ва ҳоло ман мехоҳам ки як суруди Сурушро нашр бикунам, то ҳамаамон гӯш кунем ва кайф кунем. инҷо сурудҳои Суруш хеле зиёданд ва гули роғ як суруди хеле ҷолиб аст. ин сурудро ҳоло мешнавем бо ҳам. телефони ширкати Гелос 190 аст. занг бизанед ва дар бораи умуман фурӯши сару либоси мактабӣ ва ашёҳои мактабӣ маълумот бигиред. сарпарасти барномаи Дурбин, ширкати Гелос мега мағозаи фурӯши либосу пойафзоли туркӣ, занона, бачагона, духтарона, либос барои наврасон ва ҷавонон аст. дар рӯ барои Садбарг, иморати нав, қабати дуюм. дӯстони азиз, Суруш меҳмони мо аст ва оҳиста оҳиста барномаи мо ҳам ба анҷом мерасад ва дар охир ман мехостам як ду се саволи худро ба Сурушҷон пешкаш кунам, чунки шумо бениҳоят зиёд занг задед имрӯз. ман бори дигар боварӣ ҳосил кардам ки мухлисони Суруш хеле зиёданд. ҳам ба воситаи телефон саволҳои худро пешкаш мекунанд, ҳам ба воситаи Вайбер аз тамоми гӯшаву канори дунё барои Суруш менависанд. Суруш, ҳоло як таронаи садо дод, аз роғ гул овардем. аз роғ гул овардем ва ин тарона дардисари зиёдеро ба сари шумо овард ва мехостам дар ин бора ҳарф бизанед ки чӣ гуна шуд атрофи ин суруд як моҷарое сар зада буд ки кор ҳатто то додгоҳ рафт расид ё ки қариб биравад бирасад? чӣ гуна шуд?
نه این سرود از سرانده خیلی خوش آواز اکای جوراخون بود. راستی گپ ما کم اینجا اشتباه کردیم که همون سرود رو نپرسیده سراییدیم. چون من یک بار اول این سرود رو شنیدم خیلی با من پسند اومد راستی گپ و من همین سرود رو راستی گپ نپرسیده گرفتم خوندم. بعدا با من تماس گرفت اکای جوراخون که همینجا هم خیلی هم توش نپرسیده سراییدی و هم شعرش رو کمی ایواز کردی. این کار خطا. بعد ما وا خوردیم چه که شما گفتید قریب تو وای میرفت و خوشبختانه که ما با یک موافقه آمدیم. عذر پرسی چگونه موافقه کردید؟ موافقه اقتصادی بستید؟ نه اینجا اکای جوراخونم بسیار آدم یک خوب راستی گپ یک اومدم همدیگر فهمی کردیم و اون کس هم میخواست که یک بار من نزدشون روم و عین حال ما دوستی داریم و من منتظر هستم که با اون کس گفتم که باز یک آهنگ نو پیشکش کنید. من از شما حتما این دفعه پرسیده با یک مصلحت خریده میگه عین حال با دوستی داریم همکاری داریم. اما سر و صداها سرود سبب شد که با دوست شدیم و پور کردید. یک زنگ تلفنی از قبول میکنم. الو سلام. سلام علیکم اکرد. و علیکم بر سلام. خود رو معرفی بکنید. کامران شنونده فال شما فیض‌آباد. کامران جانی فیض‌آبادی خوش آمدید. سوالی داشتید با سروش جان؟ بله اکرد سروش جان باید درگاه خوش آمدید. تشکر زیاد برادر عزیز. برادر جان یک سوال دارم. من یک سرود شعر عاشقی میخونده برای ما عاشقا بچه ها نکیم بعدا قصد شما دوستی پیدا کردن مکجان رقمای تلفن نمیدادی. اکنون ما نمیتونیم رقم تلفن سروش رو با واسطه رادیو اعلان کنیم چون که بیرون از افیر. البته شما میتوانید از رادیوی آزیا پلوس از اکای ارزو دسترس نمایید رقمی. بله شما با وایبر بنویسید. کامران جان با وایبر بنویسید 88 رقم وایبری ما است. بله کامران. اکای ارزو جان. بله من کمایب چشم زنگ بزنم از شما میگیرم. باشد مایلش زنگ بزنید. من منتظر. سلامت باشید کامران و ما خواهی شما رو حتما اجرا میکنیم. یک پاره از ترانه‌هایش رو سروش و تبریزنده تقدیم ما میکنه در نهایت برنامه و اینجا باز میپرسن سلام علیکم ارزو و سروش تخمینا 15 سال پیش در تلویزیون گزارش نشر شده بود که گویا نگاره رو در بیمارخانه جراحی دل کرده باشند و پیشوای ملت کمک کرده باشد. در این باره حرف میزدید. آیا این درست است؟ بله 15 سال پیش بود. بله این سال 1998 سال 97 22 سال پیش. 22 سال پیش خردسال بود. 10 سال داشت 10 سال 11 سال داشت نگاره و با دستگیری به واسطه اساسگذار صلح و وحدت ملی جمهوری تاجیکستان پیشوای معظم ملت ما پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم مهدی رحمان یک دستگیری خیلی با اویلای ما کلان کرد که ما مینداری خود رو میخوایم برسونیم به پیشوای معظم چون که این باور کنید یک نمیدونم چه فهمونم یک تا حال این شادی این خورسندی رو من شاید فهمونده نتوانم با سخنها و فهمونده هم نمیشود زیرا فکر شما میکنم تمام خلق جمهوری تاجیکستان شاهد این حادثه هست. بله و برابر اویله شما همه در تشویش بود که این کار با چی انجام می‌یابد. آیا این دخترک زیبای 10 ساله این کودک زیبا آیا بعد جراحی به حیات سالم برمیگردد یا نه؟ همه نگران بودند. ولی خوشبختانه این لحظه های دشوار پشت سر شد و نگاره به حیات سالم برگشت. عجب و حتی موی بدنم میخیزد وقتی که به یاد میارم ما اون سالها دانشجو بودیم و نگاره خردسال بود. میدونم با قرغانتپه آمده بود و من مصاحبه نگاره رو گرفته بودم. خیلی کودک دوستروی خوش سخن و گرم چهره بود نگاره. خلاصه سروش
میخواهم درباره کنسرت اکنون معلومات بدید. در بین برنامه گفتید که در نظر است باید کنسرت برپا شود و در کنسرت من باید همکاری بکنم با شما. شما هم باید همکاری کنید، هم باید راوی اون کنسرت باشید. با جان و دل. من شنوندگان گرامی قدر اینا خیلی که شما میتونید بعداً این ثبت رو باز هم بعد از این برنامه تماشا کنید. بله. اینجا اکای ارزو وعده میدهد که روی کنسرت میشه. با جان و دل. چون که اگر که اکای ارزو روی کنسرت شود باور کنید این کنسرت از اول یک روحیت بلند یک یعنی همه کیف میکند. سروش جان کی در نقشه است؟ بیاید معین میکنیم همین تاریخ کنسرت رو تقریبا. راستی گپ ما نیت داریم که همین بعد از ماه سپتامبر بله برپا نماییم. خیلی اینجا میبینیم اگر ما تالارها رو انتخاب کردید کدام تالار میشود؟ نه عین حال انتخاب نکردیم. شاید فیلارمونیا. ما عین حال تازه با شروع برای کار کردی سرودهای نو. یعنی فقط تیاری دیده ایستاده؟ بله تیاری دیدیم. میخواهیم که در این کنسرت تماما همه سرودها نو باشد. اوه عجیب. بله عجیب. تماما اینجا خیلی کار زیاد هستن. کار جان کار با شما است ولی اینجا آهنگا هستن لیکن به شعر هستن. اونا کار کردن در کار، شعر نویسن در کار. خیر تو تیرامو فرصت هست تیاری میبینیم همه جانب به خاطر مخلصان، به خاطر عزیزان دوستداران هنر کمر رو محکم میبندیم، کار میکنیم و تیرامو شما یک برنامه جالب و دلانگیز رو انتظار باشید از جانب سروش و نگارا. یک زنگ تلفنی است. الو سلام. سلام علیکم آقای ارزو. او جمشید درود. جمشید جان خوب هستید شما؟ بله تشکر. شما خوب هستید؟ سلامت. تشکر جمشید جان. من سلام میگویم بر شما. مهمان شما رو خوش آمدید میگیم. سپاس جناب. من همین روز گوش کرده استادم شما بحث نه обсуждение کنسرتی سروش. بله. راوی در اونجا میشوید. بله. در نقشه هست. در نقشه هست. من استادا فکر کردم у меня или этого 20 числа или следующего месяца. Свадьба, так? Браво! О, да! نخود که ما توی جمشید رو میخورده باشیم. نصیب اکایو من باور کرد در فکر بودم که کی رو دعوت کنم چون اکنون بسر یک مقصد اومدید کی رو دعوت میکنید؟ Тут же все ясно. سروش رو ما رو سروش با نگارا دعوت میشود کرده باشد و روی اون باز خدا خواهد شما میشود. با جان و دل جمشید جان. با جان و دل جمشید جان. با جان و دل. من تبریک میکنم شما رو. تشکر ارزو جان. خب مثل اون نفری که رقم تلفنی سروش رو پرسیدن نبودیم спрашивать. Мы с вами встретимся. بله جمشید جان شما رقمی من رو میدونید. با تلفن من زنگ بزنید من تلفن سروش رو به شما پیشکش میکنم. با سروش با میخونیم با صحبت میکنم. البته تشکر جمشید جان. مبارک شود و بالاخره جمشید هم زن میگیرد. تبریک و تهنیت میگویم جمشید رو. و جمشید جان شما پیشکی این مسئله ها رو حل کنید زیرا اگر یک هفته ماند و بعد شما تماس بگیرید الکی ممکن که سروش و نگارا فرمایش داشته باشند یا اینکه من به همین خاطر این مسئله ها رو باید ما پیشکی یک ماه یکونیم ماه 2 ماه پیش باید مطرح کنیم تا که مشکلی سر نزند. به هر صورت من تمنا میکنم که جمشید خوشبخت باشد. جمشید یکی از دوستان رادیو آزیا پلیوس است. اینجا دوستان عزیز برنامه رو به انجام میرسونیم و با درخواست یک نفر از مخلصان که از فیض‌آباد زنگ زدند کامران نوبینا هستند و من زبانم نمیگردد که نوبینا بگویم ولی انسانی که امکانیت محدود دارد. بیایید یک پارچه یگان ترانه رو زمزمه میکنیم برای کامران و برای دیگر مخلصان بعد برنامه رو به انجام میرسونیم. مرحمت. شهید عشق پاک هستم عزیزم بدی دارد هلاک هستم عزیزم 2-3 روزه که رویت را نبینم همیشه چشم برا هستم عزیزم 2-3 روزه که رویت را نبینم
همیشه چشم برا هستم عزیزم بیا بیا جانانه میگم برو از خانه از خاطر تو یار جان آخر شدم دیوانه از خاطر تو یار جانه آخر شدم دیوانه. سپاس سروش. اینجا خداحافظی میکنیم. خیر، سلامت و سربلند باشید.